مظفرالدین پنجمین پادشاه از دونمان قاجار حدود سال 1230 شمسی توی تبریز به دنیا اومد. مادرش یکی از همسرای ناصرالدین شاه بود و خودش دومین پسر شاه به حساب می اومد. از همون اول معلوم بود که پسر سربراه و آرومیه. نه خیلی اهل سیاست بود و نه خیلی اهل درگیری و قدرت طلبی. توی یه فضای سلطنتی بزرگ شد ولی همیشه زیر سایه پدرش ناصرالدین شاه بود. مظفرالدین وقتی کم کم بزرگ شد پدرش تصمیم گرفت اون رو ولیعهد کنه. همون موقع به تبریز فرستادنش که رسم اون زمان بود. ولیعهد باید توی تبریز میموند و از همونجا مملکتداری رو یاد بگیره. اما واقعیت این بود که اونقدر هم براش جدی نبود. بیشتر روزا توی باغای سلطنتی کنار دریاچه شاهگلی قدم میزد یا ساز گوش میداد. اهل هنر و موسیقی بود و خیلی وقتا بیشتر دلش با آرامش بود تا سیاست. با این حال دوران ولیعهدیش با کلی سختی همراه شد چون ناصرالدین شاه سفرهای خارجی زیادی میرفت. اداره کل آذربایجان میافتاد گردن مظفرالدین میرزا. ولی از اونجایی که تجربه زیادی نداشت اداره امور به دست وزیرای محلی میافتاد و این باعث شد کم کم فساد بالا بگیره، مالیات زیاد شه و مردم از ولیعهد گلایه کنند. از نظر جسمی هم مظفرالدین میرزا چندان قوی نبود، بیشتر اوقات مریض بود و حال نداشت. همین باعث شد که دلش بیشتر به زندگی بی دردسر خوش باشه تا دعوای قدرت و جنگ. با اینکه پدرش عمر نسبتاً بلندی داشت و نزدیک به 50 سال سلطنت کرد، مظفرالدین حدود 30 سال توی تبریز موند و منتظر مرگ پدر بود تا بالاخره نوبت به خودش برسه. توی این مدت مردم تبریز کم کم فهمیدن که ولیعهدشون آدم آروم و بی‌آزاریه، ولی خیلی کاری هم از دستش بر نمیاد. با این حساب مظفرالدین شاه وقتی نوبتش برسه قراره با دنیایی از مشکلات روبرو شه، از جمله بحران‌های مالی، بدهی‌های سنگین و توقعات مردم برای اصلاحات. اما فعلا قصه‌مون تو همون سالای ولیعهدی با مردی آروم، مریض احوال و کمرمق ادامه داره که توی کاخهای تبریز تو هوای خنک و دلنشین منتظر پادشاه شدن نشسته. سال 1275 خورشیدی وقتی خبر ترور ناصرالدین شاه تو حرم حضرت عبدالعظیم رسید، ایران یه باره توی شوک فرو رفت. شاهی که نزدیک 50 سال سلطنت کرده بود دیگه نبود. حالا نوبت مظفرالدین میرزا رسیده بود. ولیعهدی که بیشتر از 30 سال توی تبریز زندگی کرده بود، با دل و دماغی مریض و بدنی ضعیف، حالا باید تاج شاهی رو سر بذاره. وقتی خبر مرگ پدرش به تبریز رسید، دربار و بزرگان محلی زود دست به کار شدن که بدون معطلی مظفرالدین رو به عنوان شاه جدید معرفی کنند. همه میدونستن که اوضاع کشور اصلا رو به راه نیست و این انتقال قدرت باید سریع و بدون دردسر انجام بشه. همونجا توی تبریز تاج شاهی رو سرش گذاشتن و به تهران خبر دادن که شاه جدید مظفرالدین شاه قاجاره. چند هفته بعد با تشریفات زیاد و کاروانی بزرگ از تبریز راه افتاد به سمت تهران. راه طولانی بود، اما از همه مهمتر این که مردم توی شهرها و روستاهایی که ازشون رد میشد با احتیاط و تردید به شاه جدید نگاه می‌کردن. مردم خاطره ناصرالدین شاه رو داشتن، شاه قدرتمند با تجربه، مقتدر. حالا مظفرالدین با اون حال و روز بیمارگونه قرار بود کشور رو اداره کنه. وقتی به تهران رسید، اوضاع مالی کشور به شدت خراب بود. خزانه خالی شده بود. قرضای سنگینی از بانک‌های روس و انگلیس باقی مونده بود. حقوق سربازا و کارمندای دولتی ماها عقب افتاده بود. مردم هم از گرونی و ظلم حاکما و مأمورا به تنگ اومده بودند. همه اینا تازه اول کار شاه جدید بود. مظفرالدین شاه با اینکه آدم صلح طلب و مهربونی بود، ولی سیاستمدار قوی به حساب نمی اومد. خیلی زود کنترل امور از دست خودش رفت و افتاد دست صدر اعظماش. تو همون سالهای اول چند بار صدر اعظم عوض کرد. یکی از معروف تریناش امین‌الدوله بود که سعی کرد اصلاحاتی رو انجام بده، ولی با مقاومت دربار و فشار خارجی ناکام بود. در همین دوران بود که رابطه شاه با کشورهای خارجی به خصوص روس و انگلیس خیلی پررنگ شد. مظفرالدین شاه برای تأمین هزینه‌های سفر قروض زیادی از روس‌ها گرفت و در عوض امتیازهایی هم بهشون داد. این موضوع باعث نگرانی مردم و روشنفکرا شد، چون می‌دیدن ایران کم کم داره استقلالش رو از دست میده.
خلاصه این که سلطنت مظفرالدین شاه از همون اول با بحران شروع شد. بحران مالی، بی‌اعتمادی مردم، فشار قدرت‌های خارجی و بی‌تجربگی شاه. ولی هنوز داستان ادامه داره. چون شاه تصمیم داشت یک کار بزرگ انجام بده. سفر به فرنگ. مظفرالدین شاه از همون اوایل سلطنتش دلش با فرنگ بود. از همون تبریز دلبسته اروپا و پیشرفت‌ها شده بود، به خصوص وقتی خبرهایی از اختراعات تازه، نظم و قانون و آزادی ملت‌های اروپایی شنیده بود. هیجان زده میشد. پس تصمیم گرفت برای دیدن همه اینا خودش دست به کار شه و به اروپا سفر کنه. اولین سفرش سال 1279 خورشیدی انجام شد. اونم وقتی بود که اوضاع مالی ایران حسابی به هم ریخته بود و مردم از گرونی و ظلم به ستوه اومده بودن. اما شاه به جای رسیدگی به این وضع بار سفر بست و با جمعی از درباری‌ها و خدمتکارها و پزشکا و مترجما راهی اروپا شد. هزینه این سفر با قرض سنگینی که از بانک روسی گرفت تأمین شد. شاه اول رفت به روسیه، بعد فرانسه، سوئیس، بلژیک، آلمان و اتریش. همه جا با تشریفات سلطنتی ازش استقبال می‌کردند. توی پاریس از دیدن خیابون‌های عریض، قطارهای منظم، چراغ برق، سینما و قانونمداری مردم شگفت زده شد. حتی اولین فیلم سینمایی رو اونجا توی سالن لومیر دید و خوشش اومد. همونجا بود که دستور داد دستگاه سینماتوگراف یا همون دوربین فیلمبرداری رو بخرن و اولین فیلمبردار دربار میرزا ابراهیم خان عکاسباشی فیلمبرداری از ایران رو شروع کنه. توی سفر دومش به اروپا هم بازم با خرجای سنگین رفت و آمد کرد. پزشک مخصوصش دکتر ژوزف پل یک فرانسوی بود که همیشه همراهش بود. شاه توی اروپا اغلب به فکر خرید و لباسهای لوکس و تفریح و بازدید از کارخونه و گرفتن عکس بود. گاهی چیزهایی رو هم از پیشرفت غرب به دلش مینشست، مثل مدرسه‌های منظم، قطارهای سراسری و حتی قانون اساسی. ولی تا اومد دست به کار بشه، درباری‌ها و منافع طلبا مانع شدند. یکی از پیامدهای این سفرها قرضهای سنگینی بود که به پای ایران نوشته شد. شاه برای مخارج سفرها امتیازهایی هم به خارجی‌ها داد. یکی از جنجالی ترین امتیازها امتیاز تنباکو بود که البته در زمان پدرش رخ داده بود، ولی فضای نارضایتی هنوز باقی مونده بود. مردم می‌دیدن که دربار به جای رسیدگی به فقر و ظلم دنبال سفر و تجملات غربیه. با این حال یک نکته مثبت هم داشت. سفرهای شاه باعث شد که چشم و گوش بعضی از اطرافیان و روشنفکرها باز بشه. کسایی مثل میرزا ملکم خان طالبوف و بعدها مشروطه طلبها این سفرها رو به چشم فرصتی نگاه کردن برای آگاهسازی ملت، چون شاه برای اولین بار از آزادی، قانون و مجلس چیزایی شنیده بود که بعدها توی مسیر مشروطه اثر خودش رو گذاشت. از سفرهای مظفرالدین شاه با اینکه هزینه بردار و پرحاشیه بودند، اما نقش مهمی توی آشنایی ایران با دنیای مدرن داشت. این سفرها بذرهایی پاشیدند که کم کم به جنبش‌های سیاسی بزرگتری ختم شدند. سالهای پایانی سلطنت مظفرالدین شاه سالهای جوش و خروش مردم ایران بود. مردم دیگه خسته شده بودن از ظلم حاکما، از فساد دربار، از فشار مالیاتی، از گرونی و فقر. سفرهای پی در پی شاه به فرنگ که هر کدومش کلی خرج روی دست مملکت میذاشت، فقط آتیش نارضایتی مردم رو بیشتر میکرد، چون ملت میدیدن که وضعشون داره روز به روز بدتر میشه. اما شاه همچنان تو فکر تشریفات و خوشگذرونی درباریه. از طرف دیگه درس خونده ها و روشنفکرها که یا توی اروپا تحصیل کرده بودن یا کتاب‌های غربی رو خونده بودن، کم کم به این نتیجه رسیدن که تنها راه نجات کشور قانونمند شدن و مشارکت مردمه. اون روزا واژه‌هایی مثل آزادی، عدالت و قانون تازه داشتن بین مردم جا می‌افتادن. صدای اعتراض اول از دل بازار بلند شد، بعد روحانیون و بعد هم روشنفکرها بهش پیوستن. ماجرا توی یکی از مدارس تهران طلبه‌ای توسط مأمورای حکومتی مورد توهین قرار گرفت. این اتفاق باعث شد علما و مردم به نشونه اعتراض بریزن توی مسجد شاه و تحصن کنن. چند روز بعد اوضاع بالا گرفت. علما تصمیم گرفتن از تهران برن قم. مردم هم پشت سرشون راه افتادن. حالا دیگه موج اعتراض کشیده بود به همه جا. بازار تعطیل شد. روحانی‌ها توی منبرها حرف از ظلم می‌زدن. بازرگان‌ها از مالیات‌های سنگین می‌نالیدن و جوون‌ها حرف از قانون می‌زدن. تهران به هم ریخته بود. فشارها اونقدر بالا گرفت که حکومت مجبور شد قدمی عقب بکشه.
یه نکته مهم دیگه تحصن مردم توی سفارت انگلیس بود. حدود 4000 نفر از بازاری و پیشور گرفته تا طلبه و روشنفکر توی باغ سفارت چادر زدن. اونجا بود که بحث ایجاد عدالتخانه و مجلس مطرح شد و این بار مردم متحد بودن. خواسته ها روشن بود: عدالتخانه، نظارت بر مخارج دربار، پایان ظلم حکام محلی و تصویب قانون. شاه که حال خوشی نداشت و از هر طرف تحت فشار بود، هم از مردم، هم از اوضاع مالی، هم از بیماری قلبی که داشت، بالاخره عقب نشست. شب 2 مرداد 1285 فرمان مشروطیت رو امضا کرد. با خط خوش نوشت: ما که به موجب سلطنتنامه مکلف به رعایت مصالح دولت و ملت هستیم، امر رو مقرر فرمودیم که مجلس شورای ملی تأسیس شود. این فرمان لحظه‌ای تاریخی توی تاریخ ایران بود. انگار ملت بعد از قرنها تونستن صدای خودشون رو به گوش قدرت برسونن. بعد از اون مقدمات برگزاری اولین انتخابات و تشکیل مجلس شروع شد. مظفرالدین شاه اما فقط 5 ماه بعد از صدور این فرمان، در حالی که سخت بیمار بود، چشم از دنیا بست. اما اسمش برای همیشه با یک نقطه درخشان گره خورد: صدور فرمان مشروطه. مظفرالدین شاه پادشاهی نبود که بخواد سرنوشت تاریخ رو تغییر بده. مردی بود بیمار، کم انرژی و تا حدودی بیخیال. بیشتر وقتش یا توی سفرهای فرنگ می‌گذشت یا توی اندرونی و حرمسرا. اما گاهی تاریخ نقش‌هایی رو میسپاره به آدم‌هایی که خودشون هم نمیدونن چه بار سنگین روی دوششونه. داستان مظفرالدین شاه از همین دست بود. چند ماه بعد از صدور فرمان مشروطه، شاه حال خوشی نداشت. بیماری قلبیش روز به روز بیشتر میشد. تو همون روزایی که مردم داشتن دنبال انتخابات میگشتن، قانون اساسی رو مینوشتن و مقدمات تشکیل دولت رو میریختن، شاه گوشه‌ای افتاد و با مرگ دست و پنجه نرم می‌کرد. 5 دی ماه 1285 توی کاخ باغشاه تهران مظفرالدین شاه از دنیا رفت. خیلی بی سر و صدا، خیلی دور از هیاهو. نه مثل ناصرالدین شاه با گلوله کشته شد، نه مثل محمدشاه توی بحران سیاسی از دنیا رفت. اما اسمش توی تاریخ موند، چون اون کسی بود که فرمان مشروطه رو امضا کرد. فرمانی که راه مجلس رو باز کرد و اولین قدم ها رو برای محدود کردن قدرت پادشاه برداشت. بعد از مرگش پسرش محمد علی میرزا با عنوان محمد علی شاه به تخت نشست. ولی این تازه شروع دردسرهای مشروطه بود. محمد علی شاه خیلی زود راه پدرش رو نرفت. نه فقط از مشروطه خواهان خوشش نمی اومد، بلکه تصمیم گرفت با تمام قدرت جلوشون بگیره که توی قسمت بعد کامل بهش میپردازیم. مظفرالدین شاه در ظاهر یک شاه ضعیف و بی‌دغدغه بود، ولی روزگار جوری رقم خورد که با یه امضا چرخ تاریخ رو به حرکت انداخت. مشروطه با همه پستی ها و بلندی ها، با همه خیانت ها و مقاومت ها، همون نقطه‌ای بود که مردم برای اولین بار فهمیدن میتونن حقشون رو بخوان، صدای اعتراضشون رو بلند کنن و آینده رو خودشون بسازن. و این شاید مهمترین چیزی باشه که از دوره مظفرالدین شاه به یادگار موند. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه بودید. اگر از این سفر در گذشته لذت بردید و دوست دارید بیشتر درباره تاریخ بدونید، کانال رو سابسکرایب کنید. با زدن دکمه زنگوله مطمئن بشید که هیچ داستان تاریخی رو از دست نمیدید. تا ویدیوی بعدی، تاریخ رو زنده نگه دارید. متشکرم.